مادرم حوالی عصر مرخص شده بود و به خونه برگشته بود. همه با من سرسنگین بودن. چون عامل حال این مادرم و دعواش با من میدونستن. حتی داریوشم با من سرسنگین شده بود و قیافه گرفته بود. جرأت این که مستقیم به پدرم نگاه کنم و نداشتم. مادرم بعد از خوردن سوپ مختصری برای استراحت به اتاق خودش رفت. هنوز چند دقیقه‌ای نگذشته بود که پدرم توی اتاق کارش رفت و منو صدا کرد. از ترس خودمو به نشنیدن زدم. پدرم اهل کتک زدن، فحاشی کردن یا تنبیه‌های سنگین نبود. اما اونقدر همیشه خوب و مهربون و بزرگوار بود که حتی یه اخمشم برای ما یا حداقل برای من از 10 تا کشیده محکم بدتر و دردناکتر بود. دوباره صدا زد ثریا خانم. با شما بودم. 2 تا چای بیار و بیا توی اتاق من. چاره‌ای نبود. راه فراری نداشتم. باید تاوان این اشتباه و سکوتمو پس میدادم. دعا میکردم که کاش پدرم با من قهر نکنه. با دستایی لرزون چای رو ریختم و بردم. از فکر این که پدرمم مثل مادرم از من ناراحت و دلگیر باشه، بغض توی گلوم راه نفسمو بسته بود. پدرم جدی روی صندلی چوب گردوش نشسته بود و از پشت عینکش به من خیره شد. هر لحظه ممکن بود بزنم زیر گریه. پدرم آروم چایش رو سر کشید و گفت: از تو توقع نداشتم. بغضم شکست و اشکم دوباره روون شد که ادامه داد: گریه نکن دخترم. مادرت بهم گفت که توی 1-2 تا از درسات ضعف داری و توی مدرسه هم با چند تا از دوستات درگیر شدی. اشکالی نداره دخترم. نباید با مادرت بحث می‌کردی. اشتباه کردی. البته من به مادرتم گفتم که نباید اینقدر حساس می‌شده و ماجرا رو برای خودش بزرگ می‌کرده که تا این حد تحت فشار باشه. به هر حال اتفاقیه که افتاده. تو دیگه لازم نیست با مستان درس کار کنی. شاید همین مسئله روی درس تو تأثیر گذاشته باشه. انگاری مادرم اصل موضوع رو به پدرم نگفته بود. حالا این وسط مستانه بیچاره قربانی میشد. با حقیق گفتم: ببخشید. حق با شماست. من اشتباه کردم. به خدا تقصیر مستانه نیست. اجازه بدید دوباره بیاد. خواهش میکنم. قول میدم بیشتر درس بخونم. خواهش میکنم پدر. با کلی قول و وعده دادن پدرم یه فرصت دیگه به من داده بود. اما هدف مادرم رو از نگفتن اصل ماجرا نفهمیده بودم. باید منتظر میموندم تا خودش علتش رو بگه. البته اگه دست از خشمی نسبت به من داشت بر می داشت. مادرم بعد از 2 روز با من حرف زد و در تمام این 2 روز حتی کلامی جوابمو نمیداد. وقتی از قهر و ناراحتی که نسبت به من داشت تا حدودی دست برداشت، سر فرصت وقتی اختر دستش به کارای خونه گرم بود، منو به کنجی کشون. آهسته و با پشپش در گوشم گفت: میدونم تعجب کردی که به پدرت چیزی نگفتم. میدونم شاید ناراحت شده باشی که تو رو شاگرد تنبلی جلوه دادم. اما چاره‌ای نداشتم. چون اختر گفته بود من و تو بحثمون شده و اولین بار بود این اتفاق میافتاد. باید دلیلی می آوردم که پدرت کمترین شک ممکنو بکنه. سوالی که توی این 2 روز آزارم میداد رو پرسیدم: چرا به پدرم نگفتید پس؟ حالا باید چی کار کنیم؟ عینکش رو روی صورتش جابجا کرد و گفت: الان دیگه برای هر اقدامی دیره. باید بدون اشاره به این موضوع سعی کنیم میترا رو از میدون بدر کنیم. اما نباید داریوش از اصل موضوع چیزی بفهمه. اولا به شخصیت و غرور و غیرت مردونه برادرت برمیخوره. دوما ممکنه شر بزرگی درست کنه. مثلا بلایی سر این دختره بیاره. چون این داریوش دیگه اون داریوشی که ما میشناختیم نیست. بعدم اینکه اگه داریوش بفهمه شاید قصد کنه زهرشو به شهرام بریزه و زندگی خواهرتم دستی دستی از هم میپاشه. پس باید خیلی محتاط باشی. میدونی که اختر چقدر عاشقانه شهرامو میخواد. زیر لب گفتم: جوری که همیشه خود میترا میگفت. شهرام کششی به میترا نداره. خود میترا بود که دیوانه و شیدای شهرام شده بود. مادرم گفت: الهی به زمین گرم بخوره این دختره پر رو. حالا به هر صورت حواستو جمع کن که اختر یا داریوش بویی نبرن که اوضاع از این بدتر نشه. فقط دعا میکنم هوای این دختر خود به خود از سر داریوش بیفته و ماجرا ختم به خیر بشه. این چند روز از درد قلب و فشار خون مردم و زنده شدم. مادرم دستپاچه بود.
توی تک تک حرکاتش این بیداد میکرد و من فقط دعا میکردم که پدرم کمتر متوجه این حالتهای مادرم بشه. چون با توجه به اینکه مادرم این حالت رو به من ربط داده بود، هر لحظه ممکن بود پدرم اومدن مستانه به خونه ما رو منتفی اعلام کنه. من هم به شدت به مستانه وابسته شده بودم، هم به دیدنای بین روز و کمی صمیمانه تر اهورا. توی این آشفته بازار تنها اسم و یاد چشمای مهربون اهورا بود که کمی قلب بیتاب منو آروم میکرد. روزا از پی هم میگذشتن و مادرم سعی میکرد نقاب بیخیالی بر چهره بذاره. اما با هر بار دیدن میترا حالش آشوب میشد. داریوش دوباره پای میترا رو به خونه باز کرده بود. اما با هر اومدنش مسئله تازه به وجود می اومد. یکی در میون بحث و دعوایی چیزی را مینداخت و خون پدر و مادرم رو میخورد. اما به خاطر علاقه وافر داریوش و غیرتی که نسبت به میترا پیدا کرده بود و محکم و کشیده و غلیظ میگفت زنمه، هیچ کس برای خودش دنبال دردسر نمیگشت و حوصله در افتادن با این زوج رو نداشت. داریوش انگاری کاملا یکی دیگه شده بود. از اونجایی که میترا هر بار منتظر بهونه بود تا پای من بیچاره رو به حرفی، بحثی، موضوعی تق بکشونه، به محض اومدنشون من به اتاق خودم پناه می بردم و درس و امتحانای پایان سالو بهونه می کردم. یادمه آخرین امتحان اون سال بود و یک سالی می شد که من دل در گرو عشق اهورا داشتم. از فکر اینکه حداقل چند ماهی بهونه‌ای برای دیدن اهورا نداشتم، بغض سختی توی گلوم نشسته بود. آروم آروم به سمت دکون می رفتم. شاید با دیدن اهورا بغض گلوم میشکست. با دیدن من چرخی زد و داخل دکون رفت. هنوز چند متری به دکون مونده بود که عطر خوش گل محمدی، ادویه، لیموی امانی و گلگاف زبون مشامم رو پر کرد. چقدر این دکون کوچیکو دوست داشتم. جایی که عشق من شبانه روزش رو به منظم کردن این خوراکیا میگذرون. جایی که وجب به وجب عطر دستای اهورا رو داشت. با دیدنش انگار هر چی غم توی دلم بود شسته شد و رفت. با لبخندی که هم بر لبش هم بر چشماش بود آروم گفت خوش اومدی ثریا جان. با حضورت این دکون حقیر رو غرق در نور کردی. آروم گفتم میدونی دیگه همدیگر رو نمیتونیم ببینیم. یهو رنگ از رخش پرید. جدن که در عرض یک ثانیه رنگش مثل گچ دیوار سفید شد و رنگ از لبش رفت و آروم لب زد. چرا؟ با خنده گفتم چرا رنگت پرید؟ الان پس میافتی. آروم باش. زیر لب گفت چرا ثریا؟ خطایی از من سر زده؟ گفتم به نظر باهوشتر از این حرفا میای. خب این آخرین امتحان ترم من بود. دیگه رفتم تا پاییز. سرشو پایین انداخت و گفت مستانه چی؟ مستانه هم دیگه نمیبینی؟ گفتم مستانه میومد که درسشو کار کنی. حالا به چه بهونه‌ای بیاد؟ امتحاناشم که هفته پیش تموم شدن. با ناراحتی گفت ولی مستانه خیلی قصه میخوره. آخه خیلی به تو وابسته شده. و کاغذی رو از توی جیب شلوارش بیرون آورد. در تعجب بودم که با اینکه همیشه سر کار بود و مادرشم شخصا زن خیلی مرتبی نبود و زنم که نداشت، چطور همیشه اینقدر مرتب و خوشبوش بود. لباساش همیشه با هم هماهنگ و بسیار مرتب بود. نامه رو کف دستم گذاشت و گفت دوست داشتم چیزایی رو به تو بگم اما روشو نداشتم. همه رو اینجا نوشتم. شاید طولانی باشه. شاید به نظر تو پررویی باشه. شاید از من دلخور بشی، ناراحت بشی. اما اینا حرف دلم بود. اگه نمیگفتم خفه میشدم. طاقت نیاوردم. خواستم نامه رو باز کنم که دستمو گرفت. نگاهم به دستش که روی دستای سرد از هیجانم بود خوش شد. سری دستشو عقب کشید و سرشو پایین انداخت و گفت اگه ممکنه بعدم بخون. و از زیر میز پیشخون پاکت مقوایی در آورد. درشو باز کرد. داخلش گیلاس بود. آروم گفت نوبرون است و یکی برداشت و آروم روی گوشم گذاشت. نگاهامون در هم گره خوردن. ای کاش ثانیه ها کش می اومدن. حاضر بودم تموم وجود و هستی خودم رو بدم تا این چشما تا همیشه برای من باشن. بدون اینکه اینجوری یواشکی ببینمشون، بدون اضطراب، بدون ترس و محدودیت. آروم لب زد. درست مثل روزی که واسه اولین بار دیدمت.
درست مثل روزی که به خودم اجازه دادم به سمت این میوه ممنوعه دستم رو دراز کنم. میخواستم بخندم و بگم چه حرفای سنگینی میزنی اهورا؟ مگه تو دانشجوی ادبیاتی؟ خوبه تا به خودت اومدی زنت دادن. اما نگفتم و به جای خنده دوباره همون بغض لعنتی برگشت. راست میگفت. من میوه ممنوعه بودم. اگه پدرم میفهمید، اگه برادرم میفهمید، ای وای بر من ثریا، تحتقاری مردی که تمام شعارش توی این همه سال سابقه کاری جلوگیری از ازدواج زودرس دختران که باعث میشد درس و تحصیل رو کنار بذارم بود، حالا اینقدر سخت توی این سن کم عاشق پسری که شاگرد دکون بود و بچه داشت و زن طلاق داده بود و حتی سواد چندانی هم نداشت شده بود. ای وای بر من، اگه پدرم میفهمید. اهورا آروم گفت میدونم به چی فکر میکنی ثریا جان. میفهمم. من راه سختی در پیش دارم. راه سختی که بدون تو برای من نفس برو جانکاه‌تر میشه. اما دوست ندارم تو رو وارد زندگی سختی کنم که بهش عادت نداری. دوست ندارم تو اذیت بشی. هرچی تو بگی من قبول میکنم. گردنم پیش تو از مو باریک‌تره. اما خواهش میکنم عاقل باش و خوب فکراتو بکن. حرفش تموم نشده بود که با صدایی که از پشت سر گفت ببخشید که خلوت 2 نفره مرغ اشقا رو به هم زدم. قلبم از جا کنده شد. انگاری خون در رگ‌هام یخ بسته بود. دعا می‌کردم گوشام این صدا رو اشتباه شنیده باشه. خدا می‌کردم که یه کابوس وحشتناک باشه و من از خواب بیدار بشم. هنوز گوشواره‌های گیلاس به گوشهام بود. رنگ نگاه اهورا عوض شد. خیلی وقت بود که فهمیده بودم این نگاه مهربونی که عشق درش بیداد می‌کرد فقط مختص به من بود. و اهورا با غریبه‌ها خیلی جدی و سرد بود. عصبانی نگاهی کرد و گفت بفرمایید. امری بود. اون صدای لعنتی جواب داد والا اومده بودم برای مادر شوهرم گلگاو زبون بخرم که یکم اعصاب در هم و داغونش آروم بشه. فکر نمی کردم با چنین صحنه‌ای روبرو بشم و خلوت 2 عاشق رو به هم بزنم. خودش بود. میترا بود. نفسم بند اومده بود. مطمئن بودم که بدبخت شدم. حتی جرئت نداشتم پشت سرم رو نگاه کنم. بعد جوری مشتم براش باز شده بود. سر به زنگا مچمو گرفته بود. میدونستم آبرو برام نمیذاره. اهورا خیلی جدی و کمی تون جواب داد خانم محترم، دکون تعطیل فعلا. تشریف ببرید بعدم بیاید. امری بود در خدمتتون هستم. میترا از پشت سر دستش روی شونه من زد و گفت راستی ثریا، با این گیلاسا خیلی مسخره شدی. خواستی از مغازه بیرون بیای حتما از روی گوشات بردارش. میخواست مطمئن باشم که منو شناخته و همه چیزو فهمیده. از کی فالگوش ایستاده بود. فقط خدا میدونست. تمام دست و تنم به رعشه افتاده بود. با خودم گفتم الان جلوی اهورا غش میکنی و آبرو برات نمیمونه. که اهورا بلند گفت خانم محترم، حتما براتون سوء تفاهم شده. بفرمایید بیرون. میترا خندید و گفت آره حتما سوء تفاهم شده. اونم چه سوء تفاهمی. و بعد دیگه صداش نیومد. انگار رفته بود. نفسم رو بیرون دادم و با گریه گفتم وای اهورا، بدبخت شدم. اهورا دست باشه توی پاکت کمی آب نبات کشید و گفت اینو بگیر. رفتی خونه بگو حالت بد شده بود یا واسه مادرت یا خواهرت آب نبات خریدی. اگه خیلی اوضاع خراب شد بنداز گردن من. اصلا نگران نباش ثریا جان. من بمیرمم اجازه نمیدم تو خجالت زده بشی. به جان مستانه قسم. گفتم من مطمئنم میترا جوری حرف میزنه که کسی حرف منو باور نمیکنه. اهورا گفت خودت رو نباز ثریا جان. اگه حرفی زد بگو خواستم آب نبات بخرم. یه کمی هم در مورد مستانه حرف زدیم. همین. نهایتش اگه باور نکردن اصلا بگو من مزاحمت شده بودم. اما نامه رو بخون. جوابش رو هم هر طور شده به من برسون. نگران نباش. تو هر حرفی بزنی، هر تصمیمی بگیری، من پشتت هستم. با حرفای اهورا کمی دلم آروم گرفته بود. از دکون بیرون اومدم و با کلافگی گوشواره های گیلاس رو از گوشم در آوردم. حتی پاکت گیلاس های نوبرونه رو هم جا گذاشته بودم.
سعی کردم دست و پامو جمع کنم و آروم باشم تا اگه میترا چیزی نگفته بود جلوتر از موعد خودم رو لو نداده باشم. اما به محض اینکه وارد خونه شدم از چهره ها و جو خونه متوجه شدم میترا قبل از من همه چیز رو گفته. همه دور هم نشسته بودن و میترا با لبخند مکارانه‌ای نگاه هم میکرد. به روی خودم نیاوردم. سرم رو پایین انداختم و به بهونه تعویض لباس به سمت اتاق رفتم. پدرم آروم گفت خب این موضوع رو تموم کنید. من خودم باهاش صحبت میکنم. صدای پر از خشم و عصبانیت داریوش دلم رو لرزون که گفت یعنی چی؟ همینجوری بی خیال بشین؟ این با اون مردک دل میداده قلبه میگرفته. دستشو گرفته موهاشو ناز کرده. پدرم بلند شد. بس کن داریوش. داریوش بلندتر فریاد زد. شما مگه غیرت نداری پدر من؟ پدرم گفت بشین سر جات. تو چطور به خودت اجازه میدی اینطور با من حرف بزنی؟ من چه کوتاهی در تربیت تو کردم آخه؟ داریوش اما پوزخندی زد و ادامه داد. تربیت شما توی رفتار دخترت کاملا مشخصه. سرم گیج رفت و چشمام سیاهی رفتن. دستمو به دیوار گرفتم تا نیفتم. میترا به بدترین شکل ممکن دیده هاش رو شرح داده بود. بیچاره پدرم که به خاطر من اینطور حرف میشنید و طعنه بارش میشد. عرق شرم روی پیشونیم نشسته بود. عجب اوضاعی بود. حالا چطور باید توضیح میدادم؟ چه دفاعی از خودم میکردم؟ صدای پدرم دوباره بلند شد. این دیگه به خودم مربوطه. تو دخالت نکن. مسئول تربیت ثریا من هستم. خودمم رسیدگی میکنم. جز منم هیچ کس حق نداره هیچ حرفی بهش بزنه. هیچ حرف دیگه ایم نمیخوام بشنوم. تمام شد و رفت و رو کرد به مادرم. خانم بلند شو ناهارو بکش. پدرم از من جلوی بقیه دفاع کرده بود. اما من جلوی پدرم چه دفاعی میتونستم از خودم داشته باشم؟ مادرم توی اتاق اومد. چشماش پر از اشک بود و آروم گفت سس. هیچی نگو. بذار این مار که رفت در موردش صحبت میکنی. فعلا بی حرف بیا ناهارت رو بخور. اونم چه ناهاری؟ ناهاری که زیر نگاه های سنگین داریوش و میترا و ترس خودم از جواب پس دادم به پدرم مثل زهر شد و از گلوم پایین رفت. پدرم دوباره منو به اتاقش فرا خونده بود. با ترس و لرز پا تو اتاق پدرم گذاشتم. چند لحظه‌ای سکوت بود و بعد گفت دوست ندارم حاشیه برم. دوستم ندارم از تو دروغی بشنوم. همسر برادرت امروز اومد خونه و حرفهایی میزد. میدونم شخصیتش جوریه که یه کمی به همه چیز بالو پر میده. اما بهتر دونستم از زبون خودت بشنوم. بگو ببینم ثریا، تو امروز به دکون آقای اهورا رفته بودی؟ آروم سرم رو تکون دادم و گفتم بله پدر. گفت حرفی به تو زد؟ کار ناشایستی کرد؟ به من بگو. نترس. گفتم وای نه به خدا پدر. اصلا اینطوری نیست. فقط در مورد درس مستانه حرف زد. تشکر کرد و از این حرفا. همین. گفت پس تمام حرفای میترا از بیخوبون اشتباه و دروغه؟ خدایا چه گرفتاری شده بودم. آروم لب زدم. بله پدر. گفت باشه. پس اگه برادرت حرفی زد تو جوابی نده دخترم. دوست ندارم اوقات تلخی درست بشه. برای جلوگیری از این حرفا اگه تو خریدی داری از دکون دیگه ای انجام بده یا به من یا مادرت بگو. اینجوری بهتره. باید این دسته از حرفا رو توی نطفه خفه کرد. مستانه هم دیگه اینجا نیاد بهتره. اصلا دلیلی هم نداره که بیاد. چون مدرسه ها تموم شده. تو هم که دین خودت رو ادا کردی. با این حرف پدرم انگار آب سردی روی سرم ریختن. خدا لعنتت کنه میترا. ببین دستی این بچه قربانی شد. میدونستم مستانه خیلی به من وابسته شده. حالا حتما با خودش فکر میکرد منم مثل مادرش تنهاش گذاشتم. از فکر حس تنها موندنی که توی وجود مستانه به وجود میومد به خودم لرزیدم. چشمی گفتم و از اتاق بیرون اومدم و تا خود صبح گریه کردم. اتاق مشترکم توی تابستونی که فقط 2 روز ازش گذشته بود برام حکم زندانو داشت. اختر مدام توی اتاق بود و من هیچ فرصتی برای خوندن
تنهایی نامه اهورا نداشتم. داریوش به طور مداوم منو زیر نظر داشت و اعصابم رو به هم ریخته بود. حتی به ذهنم رسیده بود نامه رو توی مسترا بخونم. اما احساس می‌کردم نامه اهورا برام با ارزش‌تر از اونیه که توی اون طور مکانی خونده بشه. بعد از چند روز بالاخره زمان مناسبش فرا رسید. با دستای لرزون و قلبی پرتپش نامه رو باز کردم. عاشق این خط نوشتاری اهورا بودم. از نامه همینقدر یادم مونده. نامه 2 یا 3 صفحه بود و کامل و بلند بالا. فقط چند جمله که هنوز توی ذهنم واضح و روشن می‌درخشه اینطور نوشته شده بود: عزیز دلبی همتا، من را بابت پرچانگی ببخش. از وقتی پا به زندگی سرد و مرده من گذاشتی، رنگ شب و روزهایم را عوض کردی. انگار که قلب مرده من با حضور گرم تو زنده شد. با تمام وجود دوستت دارم و شبانه روز در هر حالی فقط چشمهای معصوم و زیبای تو را جلوی رویم می‌بینم. وقتی هر شب مستانه از تو می‌گوید و معصومانه می‌خندد، دلم گرم می‌شود. خیلی وقت بود خنده‌های واقعی دخترم را ندیده بودم، اما احساس می‌کنم این نوع رابطه داشتن به تو آسیب می‌رساند. اینطور در بین زمین و هوا معلق ماندن و بی سرانجامی. می‌خواستم از تو خواهش بکنم، شاید خودخواهانه. شاید من مغرورم که به خودم اجازه چنین درخواستی دادم، اما خواستم برای یک بار هم که شده روی خواهش قلبم پا نگذارم. ثریا جانم، میدانم و مطمئنم تو با مردی ثروتمند و تحصیل کرده که چه بهتر بچه‌ای هم نداشته باشد خوشبخت‌تر هستی. اما من به خودم جرأت دادم تا بعد از 1 سال کلنجا رفتن حرف دلم را بزنم و خودم را خلاص کنم. یا تا ابد داغی روی قلبم میماند، یا نه، خدا با من یار می شود و قلب بیقرارم به آرامش خواهد رسید. روزی که آن مردک بی‌وجدان ته کوچه به تو حمله کرد، وقتی من توی خیابان اصلی گمت کردم و لحظه‌ای به خودم آمدم و مطمئن شدم آن مرد به دنبال تو بود، احساس کردم کسی خنجری را به جگرم زده. مثل دیوانه ها می دویدم و همه جا را در پی تو می گشتم. وقتی دیدم تو در چنگ آن دیو صفت گرفتاری، لحظه انگار روح از تنم جدا شد. وقتی تو از حال رفتی، به هر جنبنده‌ای که اطرافم بود التماس می کردم کاری برایت انجام دهد. با دیدن صورت زیبای خونی تو به جان مستانه‌ام لحظاتی قلبم از تپش ایستاد و ریه‌هایم خالی از نفس شدند. اینجا بود که مطمئن شدم واقعاً و عمیقاً عاشق تو شدم. عشقی که فکر عاقبتش لرزه به تنم انداخت. وقتی تو را به خانه رساندم و پدرت را دیدم، بر خیال باطل خودم آه کشیدم. می گفت تو هرگز دستت به ثریا نخواهد رسید. وقتی تو با مستانه جور شدی بیشتر سوختم. با خودم می گفتم حالا جز خودت دخترت هم زجر جدایی از ثریا را خواهد کشید. ثریا جانم، زندگی بدون تو برای من پوچ و بی‌معنی شده. شاید با خودت فکر کنی چه پررو و بی حیا بود اهورا. عیبی ندارد. به خاطر تو یقه پیراهنم را در تنم پاره می کنم. ثریای من، اگر تو هم به من عشقی واقعی داری، اگر تو هم مثل من هر شب از تب عشق تا صبح می سوزی و تب می کنی و بیدار می شوی، این فراق را بر من تمام کن. چشم انتظاری برای تو من را می کشد. اگر قصد داری تحصیل کنی، زندگی کنی و بعد با مردی در خور جایگاه خانواده خودت ازدواج کنی، فقط یک کلام به من بگو. بگو و من را از خیال باطل و شب و روزم رها کن. حتی اگر بخواهی از دکان می روم و از این شهر هم می روم تا تو در آرامش باشی. اگر تو بخواهی فراموشم کنی، چنان از این شهر خودم را پاک می کنم که تو حتی در خاطراتت هم اسم من نماند. اما اگر تو هم مثل من بیتابی، این تو رابطه پنهانی درست نیست. میدانم که قصد دارم مرواریدی را به اتاق تنگ و محقرم بیاورم. میفهمم که این درخواست چقدر به تو لطمه میزند. با خودم جنگیدم تا این نامه را نوشتم. اما ثریا جانم، من در برزخم. از فکر اینکه چند سال دیگر همینطور چشم انتظار و بی‌طاقت با خیال تو زندگی کنم و آخر تو برای مرد دیگری باشی، کارم به جنون میکشد.
بیا و این برزخ را بر من تمام کن. یا جهنم یا بهشت. تو به هر کدام که تبعیدم کنی من اعتراضی ندارم. هرچه تو خواستی همان است. اگر منت بر سر من گذاشتی و برایم بهشتت را انتخاب کردی، به شرافتم قسم شب و روز جان میکنم و زندگی درخور وجودت را برایت فراهم میکنم. فقط ثریا جان التماس میکنم، اگر در پس ذهنت آینده دیگری برای خودت متصوری، مثلا با شخص دیگری، به من بگو. من دارم ذره ذره آب میشوم. بگذار یا به یک باره گر بگیرم و بسوزم یا از این برزخ نجاتم بده. نامه در دست، مات و مبهوت به زمین خیره موندم. این همونی بود که از اهورا توقع میرفت. اهورا پردل و جرأت بود. چه کیفی داشت به شونه مردی مثل اون تکیه کردن. قطعاً جواب من به این نامه مثبت بود. تمام وجودم خواهش و التماس برای دیدنش بود. چه برسه زندگی با اون. صدایی توی سرم میگفت میتونی با این وضع زندگی کنی؟ با مادر اهورا، با درآمدی که شاید مثل خونه پدرت نباشه، با مستانه. از فکر مادر شدن برای مستانه احساس سرخوشی مطلوبی زیر پوستم دوید. مادر مستانه بودن چقدر خوب بود. چقدر این بچه به زندگی امیدوار میشد. مطمئنم این چند روزی که منو ندیده، یک چشمش اشکه و یک چشمش خون. اما چطور به پدرم میگفتم؟ چطور اصلا به نامه اهورا جواب مثبتمو میرسوندم؟ حالا که اینطور عمیق زیر سر بین نگاه‌های همه بودم. از اینکه اهورا احساساتش رو اینقدر شفاف و واضح نشون داده بود، هر قدر شادی بودم که با هیجان و ترس ادغام شده بود. احساس می‌کردم در نمایشی هستم که قسمت آروم و بی صداش تموم شده و وارد پرده‌های پرهیاهو و دیوانه‌وار خواهیم شد. چند روز بعد الهام برای دیدنم اومد. نامه را سربسته براش تعریف کردم. گفت اینطور نمیشه. بده بخونم. وقتی نامه را دستش دادم و کشیدم تا یواشکی بخونه، وقتی صورتش رو برگردون غرق در اشک بود. دوستای عزیز و مهربونم، از اینکه تا اینجای داستان رو همراهمون بودین خیلی خوشحالم. ممنون میشم اگر با لایک و سابسکرایب کردن و زدن زنگوله کنار اون ما رو حمایت کنین. و حالا ادامه داستان. لحظه‌ای ترسیدم و مضطرب گفتم چی شده الهام؟ الهام گفت ثریا، تا به حال من حتی توی کتابا هم ندیده بودم کسی اینطور خالصانه و ملتمسانه احساساتش رو بروز بده. این مرد اگه دست رد به سینش بخوره بیشک میمیره. ثریا، کاش این رابطه رو شروع نمی کردی. اگه تو به این جواب رد بدی من مطمئنم یا میمیره یا یه بلایی سر خودش میاره. آخه نمیدونی وقتی خبری از تو براش میبرم چجوری با اضطراب و خواهش نگاه میکنه و حتی یه بارم به من التماس کرد که حرف دل تو رو جایی نزنم، که اگه قراره کاسه کوزه‌ای شکسته بشه روی سر خودش باشه، نه تو. حالا میخوای چی کار کنی؟ مصمم جواب دادم معلوم الهام، من با اهورا ازدواج میکنم. انگاری کشیده‌ای توی صورت الهام خورده بود. با چشما و دهن باز نگام کرد و گفت ولی اون بچه داره. گفتم اتفاقا الهام، یکی از دلایلم وجود خود مستانه بوده. الهام گفت یعنی میخوای مادر دختری باشی که فقط 7-8 سال با تو اختلاف سنی داره؟ آروم گفتم شاید نشه اسم مادری روی این شرایط گذاشت، اما دوست دارم پیش مستانه باشم. دلم از فکر دوری مستانه و ناراحتی و گریه‌هاش آتیش میگیره. الهام آروم گفت پس وضع مالی؟ گفتم به نظرت من ندید بدیدم؟ گفت ربطی نداره، تو به این شرایط عادت نداری ثریا. یکم فکر کرد و ادامه داد البته اهورا مرتر از این حرفاست که اجازه بده تو توی سختی باشی. وقتی به خاطر تو چاقو خورد من اینو خوب فهمیدم. راستی؟ گفت راستی و بعدش سکوت کرد. گفتم راستی چی الهام؟ آروم گفت هیچی بابا ولش کن. لعنت به دهنی که بی موقع باز میشه.
تو از خودت بگو. چطور به پدرت میخوای بگی؟ گفتم الهام بحثو عوض نکن. بگو میخواستی چی بگی؟ کمی من و من کرد و گفت تو رو به خدا ول کن. هیچی به جان مادرم مربوط به تو و اهورا نبود. حالا بعداً سر فرصت میگم. وقت هست. تو بگو به پدرت چی میگی؟ به مادرت؟ به داریوش؟ با غصه گفتم همینو نمیدونم چطور بهشون بگم. بعدم از لای کتابم نامه‌ای بیرون آوردم و گفتم اینو به دست اهورا برسون. بعدم زود بیا که بتونی جوابشو برام بیاری. الهام سری تکون داد و با خنده گفت امان از دست تو. اگه بچه دار شدی باید قول بدی اگه دختر شد اسمشو الهام بذاری. من بدبخت وسط شما دوتا پدرم در اومده. از بس نامه رسوندم کلافه شدم. برا خودم شدم یه پا قاچاقچیا. دیگه از نامه رسونیم رد کردم. چند روز بعد که برای من یه عمر گذشته بود الهام جواب نامه رو آورد. اهورا نوشته بود که از خوندن نامه من توی پوست خودش نمی گنجه. گفته بود مطرح کردن موضوع رو به خودش بسپرم و اگه شده کفش آهنی بپا کنه و دم در خونه ما خیمه بزنه تا منو به دست بیاره این کارو میکنه. گفته بود توی این راه از هیچی نمیترسه و اگه با مرگ هم شده دست و پنجه نرم میکنه. حالا که من راضی هستم خودش رو هر طور شده به من میرسونه. در جواب من که گفته بودم روی مردونگیش حساب کردم گفته بود که شونه هاش از این حس من قدرت چند برابر گرفته و سرفکندم نمی کنه. خیلی زودتر از اون چیزی که فکرشو می کردم طوفان شروع شد. مشخص بود اهورا معطل نکرده. پدرم با صورت سرخ وارد خونه شد و مادرم رو به اتاقش برد. حس مرموزی می گفت این اتفاق مستقیما به من ربط داره که همینطور هم بود. صدای بلند مادرم رو میشنیدم که می گفت وا چه پرو، غلط کرده پسره بیشعور. چه فکری با خودش کرده؟ من دختر دست گلم رو بدم لباسشور دخترش و کلفت مادرش بشه؟ شطور در خواب می نطفم بدانه. خودم رو آروم پشت در اتاق رسوندم. گوشام داغ شده بودن و عرق از تیره پشتم سرازیر شده بود. از این حرفای مادرم انگاری قلبم مچاله شده بود. چطور دلش می اومد در مورد اهورا اینا رو بگه؟ این وسط پدرم گفت خانم اهورا پسر خوب و کاری و نجیب و سربراهیه. اینطوری نگو. به این دلیل که شرایطش با ما متفاوته که نمیشه شما بهش توهین کنی. مادرم عصبانی تر از قبل گفت زهی خیال باطل. این اگه نجیب بود چشم به دختر 16 ساله من نداشت. نه خیر آقا، نه خیر. این یه آدم پاپتی و هیز و بیشرف بیشتر نیست. بمیرمم جنازه ثریا رو روی دوششم نمیذارم. پدرم گفت خانوم اینطور حرف زدن در خور شخصیت شما نیست. آروم باشید. اتفاقاً هیچ هم پاپتی نیست. دایی اهورا سرشناسه و از خانواده استخونداری هم هست. فقط روزگار با این پسر بی پدر خوب تا نکرده. بهش گفتم اولاد دختر من هنوز به پختگی ازدواج نرسیده. دوماً خانواده من و شما با هم متفاوت هستن. منظورم هم از لحاظ فرهنگی بود، نه پول و چیزایی که مد نظر شماست. آتیش مادرم هر لحظه تندتر می شد و گفت آقا انگاری شما همچین بدت هم نیومده. مزه دهنت همچینم تلخ نیست. پدرم با لحنی جدی‌تر از قبل جوابش رو داد و گفت خانوم من مخالف ازدواج دخترها توی سن و سال کم هستم. اما جوون پاک مردم رو نمیتونم به خاطر شرایط مالی بکوبم. اهورا پسر خوبیه، جربوزه داره، اما شرایط ما متفاوته. همین بحث تمامه. سریع فرار کردم و خودم رو به اتاقم رسوندم. چقدر مادرم تند بود. از حرفایی که به اهورا زده بود احساس خفگی می کردم و جیگرم می سوخت. چطور تونسته بود؟ نجابت
از سر و روی اهورا میبارید. اینو هر کسی که حتی یه بارم اونو میدید متوجه میشد. نیم ساعتی گذشته بود و صدای کوبیده شدن در خبر از بیرون رفتنشون میداد. اختر خونه مادر شوهرش بود و داریوش هم بیرون بود. بعد از چند وقت تنها شده بودم. خواستم با اشکام سوزش حرفای مادرم رو آروم کنم که مادرم در رو باز کرد و توی اتاق غافلگیرم کرد. وای، انگاری پدرم تنها رفته بود بیرون. من که صورتم غرق در اشک بود با ترس نگاش کردم. با صورت سرخ شده اصغر جلو اومد و گفت: ببین ثریا، باید همین حالا علت این اشکاتو برام توضیح بدی. چی باید میگفتم؟ از این صورت رنگ پریده و اشکا و سینه پرتلاطمم همه چیز مشخص بود. سر نهانی در کار نبود. پیش مادرم تشت رسوایی من از بوم افتاده بود. لباش رو روی هم فشار داد و گفت: پس این میترای در به در برای یه بارم که شده راستش رو گفته بود، نه؟ با ترس گفتم: وای نه، به خدا اصلا اونطوری نبوده. مادرم محکم توی سرش زد و کف زمین نشست. انگاری تا دهنم باز نکرده بودم باور نکرده بود. ترسیدم و پیش پاش زانو زدم و گفتم: چی شد مادر؟ که گفت: تو بگو چی شد. چی شد که اینقدر خیره سر شدی؟ چی شد که رفتی با یه پسر ریختی روی هم؟ چی شد که کمر به ریختن آبروی این بابای بدبختت کردی؟ سر و شکل این پسر گولت زده، آره؟ بغضش شکست. دستامو گرفت و گفت: مادر جان، گوش بده. میفهمم دختر جوونی توی سن بلوغی. این پسرم سر و شکلش قشنگه. چشم و ابروی روشن داره. چارشونه و قد بلنده. خوشت اومده. اما ببین ثریا، سر و شکل فقط 2 روز توی چشمه. بعدش تکراری میشه مادر. میفهمم عاقلی و درک بالایی داری. دیگه به این پسر فکر نکن. منم انکار میکنم انگاری هیچ چیزی نبوده. کسی هم که خبری نداره. به پدرتم میگم خواستگاری این پسره رو ندیده و نشنیده بگیره. تمام بشه بره پی کارش. آفرین مادر. تموم بشه؟ یعنی من اهورا رو پیش خودم تموم کنم؟ ممکن نیست. من بیشتر از 1 سال هر ثانیه با فکرش نفس کشیدم. عشق اون توی پوست و خون و رگم ریشه دوونده. تموم شدنش باعث تموم شدن من بود. این بغض جوشید و با آه ناله مانند و اشکی راه خودش رو پیدا کرد. جوری که واقعا لحظاتی نفسم رو بند آورد. دستم رو روی سینم گذاشتم و به جلو خم شدم. مادرم وحشت زده بلندم کرد و گفت: چی شد مادر؟ چی شدی آخه؟ گفتم: اگه اهورا نباشه من میمیرم. مادرم با غیظ و نفرت نگاهی به صورتم انداخت و گفت: پس بمیر، بی حیا. به کنج اتاق پرتم کرد و فریاد میزد و میگفت: وای خدایا، این دختر کمر به ریختن آبروی پدرش بسته. بیچاره، اگه داریوش بفهمه پوست از سرت میکنه. اون اهوراتو قیمه قیمه میکنه. مخصوصاً که میترا حالا تا الان حتما حسابی پرش کرده. ثریای احمق، بهانه دست داریوش نده. گفتم: بره به جهنم. مگه خودش با میترا دوست نبود؟ مگه خودشو نکش تا به میترا برسه؟ مادرم ناباورانه نگاهم میکرد. انگاری اصلاً منو نمیشناخت و گفت: همون میترا هم حداقل مطلقه نبود. بچه نداشت. سطح خانواده میترا با ما یکیه. انگاری دیوونه شدی. خدا به داده من بدبخت برسه که وسط شما دوتا اینجور گیر افتادم. اگه ببینم جلوی پدرت اینجور بی حیایی میکنی، به خدا قسم میکشمت ثریا. وای خدایا، باورم نمیشد. چقدر زود و راحت کاخ آرزوهام خراب شده بود. توی حال و هوای خودم بودم. اینقدر اشک ریخته بودم که چشمه اشکم خشکیده بود. اختر در اتاق رو با شدت باز کرد و با چهره عصبانی داخل اومد. من با تعجب نگاش میکردم. جویده جویده از بین دندونایی که از حرص به هم قفل شده بودن قرید و گفت:
ثریای احمق، این پسره بی سر و پا چجور به خودش اجازه داده از تو خواستگاری کنه؟ خودت یه جوری دست به سرش کن، وگرنه به همه میگم که تو چند وقتی هست یواشکی باهاش رفیق شدی و جیک و پوک دارید. به خدا میگم، میخوای آبروی منو ببری؟ خاک بر سرت. خودت این پسر داغونو با اون مادر نکبتش در حدی میبینی که با شهران باجناق بشه؟ آخه چقدر تو خنگی. تقصیر منه که وقتی فهمیدم باید به مادرم میگفتم تا گوش تو رو بپیچونه که اینجوری خیال خام به سرت نزنه. به خدا قصد آبروی ما رو کردی. اگه آبرومونو ببری برات آبرو نمیذارم، بهت گفته باشم. الانم خودتو جمع جور کن تا بابا جان نیومده. بیچاره بابای من فکر میکنه اگه داریوش مجنون شده در عوض 2 دختر عاقل هستن. نمیدونه تو یکی از همه دیوونه تری. من که توی کل خانواده تنها چشم امیدم به حمایت اختر بود و حالا تنها روزنه امیدم کور شده بود. سرم رو روی زانوم گذاشتم و هیچ جوابی ندادم تا اختر دست از نصیحت‌ها و تهدیدایی که تمومی نداشت برداشت. همه درا برون بسته شده بود. شنیدم که اهورا دوباره منو از پدرم خواستگاری کرده و اجازه خواسته تا به خونه ما بیاد و رسما خواستگاری کنه. اما پدرم جواب رد داده بود و گفته بود اکیداً ممکن نیست. خورد شدم و در هم شکستم. اگه اهورا میرفت و پشت سرش رو نگاه نمی‌کرد چی؟ اگه تسلیم میشد چی؟ اگه حرف پدرم رو حرف من حساب می آورد چی؟ نفسم به زور بالا می اومد. هیچ وقت فکر نمی کردم از شدت عشق به یه مرد تب کنم. اما کردم. تبی شدید که 3 روز تمام من رو در کام خودش کشونده بود. نمی فهمیدم کی صبح شد و کی شب. شاید حتی شدیدتر از وقتی که ته کوچه به من حمله کرده بودن. اون زمان دلم خوش بود. اهورا نجاتم داده و هنوز پیگیر احوال منه. اما حالا چه کار باید می کردم؟ نه راه پس داشتم و نه راه پیش. اختر و مادرم پی به علاقه شدید من به اهورا برده بودن و تمام درا رو برون بسته بودن. کاش خدا راهی جلوی پام بذاره. کابوسای وحشتناک می دیدم و از خواب می پریدم. صورتم خیس عرق و اشک بود. وقتی کمی حالم بهتر شد تازه مادرم رو که بالای سرم نشسته بود تشخیص دادم. چشماش گود رفته بود و رنگش پریده بود. غم شدیدی توی چشماش موج میزد. با دیدن چشمای بازم دستاش رو بالای سرش برد و گفت خدایا شکرت. نگاه نگران و پر از سرزنشش رو به من دوخت و گفت اینقدر این پسر برای تو ارزش داره که به این حال بیفتی؟ 3 بار دکتر بالای سرت آوردیم مادر. میرم برات یکم سوپ میارم. باید بخوری. با کاسه سوپ رقیقی برگشت. دلم از ضعف مالش میرفت. هنوز چند قاشقی توی دهنم نذاشته بودم که گفت دوستت هم به دیدنت اومده بود. اونقدر حالت بد بود که ترجیح داد بعدن دوباره بیاد و سریع رفت. قلبم از هیجان شروع به تپیدن کرد. اومدن الهام یعنی خبری از اهورا. یعنی چی شده بود؟ سوپم رو که خوردم مادرم گفت میدونم حال خوشی نداری اما باید با هم حرف بزنیم. ببین دخترم، ازدواج تو با این پسر دیوانگی محضه. من منکر احساسات شما هم نمیشم. اما شرایط تو با این پسر خیلی فرق داره. اون بچه داره. زن طلاق داده. شرایط مالی متوسط یا شایدم ضعیفی داره. من دلم نمیخواد مثل عهد عتیق تو رو به باد کتک بگیرم و به زور توی خونه نگه دارم. اما از تو به عنوان دختر یه خونواده فرهنگی توقع دارم دید تو بازتر کنی مادر. الان همه دخترها برای دختر شایسته شدن دست و پا میزنن. روی مجلات رو دیدی؟ همه دارن سطح تحصیل و هنر و دانششون رو بالا میبرن تا دختر شایسته بعدی باشن. اون وقت دختر من اینجور سبکسری میکنه. حیف از تو نیست؟ از الان بری زیر مادر اونو جمع کنی و بچه براش بزرگ کنی؟ مگه چند سالت مادر؟ تازه بدتر از اینا میخوای مادر بچه‌ای بشی که نه تنها مادرش نیستی، حتی همسن مادرش هم نیستی.
انگاری خواهر کوچیکترته. سرم رو پایین انداخته بودم و فقط یه جمله گفتم. مادر، شما از کجا میدونید به من علاقه داره؟ و علاقش واقعیه. رنگ از رخ مادرم پرید. انگار ناخواسته حرفی رو که نباید زده بود. گفت ای بابا، از دست تو. این همه من حرف زدم. فقط چیزی که باب میل خودت بوده رو شنیدی. تو چرا اینجوری شدی؟ انگار دیگه ثریای من نیستی. با قهر بلند شد و از پیش من رفت. حتما اتفاقی افتاده بود و من از اون بیخبر بودم. وگرنه چرا مادرم گفت منکر احساسات شما به هم نمیشم؟ از اونجایی که ماه پشت ابر نمیمونه، از پشت پچ‌پچ‌های مادرم و اختر و در آخر با اومدن الهام اصل ماجرا رو فهمیدم. وقتی الهام برای دیدن من میاد، در واقع اهورا اونو فرستاده بوده تا بیاد یه خبری براش ببره که بعد از رفتن اون پیش پدرم اوضاع احوال خونه ما چطوره. الهام که میاد و میبینه من مریضم، از مادرم جوی حالم میشه. مادرم میگه سرما خوردم. اما زمانی که الهام میخواسته بره، میبینه که من زیر لب اسم اهورا رو میارم. برای همین الهام میره پیش اهورا و ماجرا رو براش تعریف میکنه. اهورا هم وقتی اینو میشنوه مغازه رو میبنده و به سرعت میاد سمت خونه ما. الهام میخواسته اولش جلوش رو بگیره. میگفت دنبالش راه افتادم. هی گفتم آقا اهورا صبر کن. آقا اهورا کجا میری؟ بعد دیدم اصلا گوشش بدهکار نیست. صورت خوشی هم نداشت. من توی خیابون دنبال یه پسر غریبه را بیفتم و صداش بزنم. ولی آروم آروم دنبالش اومدم. انگاری دیوونه شده بود ثریا. داشت به سمت خونه شما می اومد. دقیقاً در خونه شما داریوش دیدش. من وحشت کردم. زیر طاق خونه همسایتون خودم رو قایم کردم و پنهون شدم. از ترسم فقط صلوات میفرستادم. نمیدونستم باید چی کار کنم. تو یه لحظه که چشم داریوش به اهورا افتاد، چنان فریادی کشید که بابای بیچارت خودشو با لباس تو خونه‌ای پرت کرد وسط کوچه که ببینه چی شده. ببین ثریا، هنوزم که میگم دست و تنم میلرزه. داریوش بیشعور خودشو مثل وحشیا پرت کرده بود روی اهورا و حالا نزن کی بزن. اهورا هم 2 دستشو جلوی صورتش گرفته بود و حتی آخ نمی گفت. پدر بیچارت زرد شده بود. فقط سعی می کرد داریوشو بلند کنه و مدام بهش می گفت آبرومون رو بردی داریوش. آخ آخ، چقدر از داریوش بدم اومد. خاک تو سرم که عاشق این خر شده بودم. با دیدن رنگ چهره من الهام یکی خورد و گفت خاک به سرم. خوبی ثریا؟ چرا اینجوری شدی؟ ثریا، تو رو به قرآن اینجوری نکن. مادرت میفهمه من بهت گفتم و دست خودم نبود. قلبم مچاله شده بود و حقیقتاً درد میکرد. دردش تا دست چپم و انگشتام امتداد پیدا کرد و حالمو خراب کرده بود. الهام آروم گفت ثریا، به خودت بیا. تو و اهورا انگاری دیوونه و مجنونین. گفتم خدا لعنتت کنه داریوش. بگو الهام، باقیش رو بگو تا سر نرسیدن. الهام گفت هیچی. بیچاره رو خونی و زخمی کرد. آخر سرم همسایه ها بلندش کردن. آروم گفتم اهورا نمیخواست داریوش رو بزنه یا نتونست؟ الهام با قاطعیت گفت نه نمیخواست، چون از همون لحظه اول مقاومتی نکرد. قشنگ صبر کرد تا داریوش کتکش بزنه. پدرت اهورا رو کشید کناری و با هم حرف زدن. اهورا آروم آروم از پدرت خواهش میکرد. دستش رو گرفت و بوسید. پدرت اهورا رو راهی کرد. وقتی ازش پرسیدم چی به پدر ثریا گفتی، جواب داد خواهش کردم برای یه لحظه ثریا رو ببینم. پدرشم گفت دست از ثریا بردار. اگه واقعا دوستش داری فراموشش کن. ثریا با تو خوشبخت نمیشه. بگذر از این دختر. مرد باش. با شنیدن این حرفا از زبون الهام دل توی سینه من فرو ریخت. گفتم اهورا چی گفت؟ چه تصمیمی گرفته؟
الهام آروم و ناراحت جواب داد: هیچی. گفت که من برای خوشبختی ثریا حاضرم بمیرم. اگه پدرش صلاح میدونه که ثریا بی من خوشبخت‌تره، چرا باید اصرار کنم؟ من بسوزم و بمیرم بهتره تا ثریا رو با خودم بسوزونم. آخ، یعنی اهورا رو پشیمون کردن؟ الهام دو دستش رو روی دهنم گذاشت و گفت: ثریا جان، این کارو با من نکن. مادرت بفهمه من بهت اینا رو میگم، اولا جلوی مادرم آبرو برام نمیذاره، دوما دیگه نمیذاره ما دوست باشیم. راست میگفت. نباید الهامو وارد این ماجرا میکردم. الهام که رفت انگاری داشتم خفه میشدم. تمام سعی خودم رو میکردم که کاری نکنم تا مادرم به الهام شک کنه که از اهورا برام خبر میاره. اما سخت بود، خیلی سخت. هرچی بغض بود توی خودم میریختم و قورتش میدادم. چطور داریوش اینقدر بیرحمانه اهورا رو زده بود؟ چطور اهورا اینطور دیوانه‌وار به سمت خونه ما راهی شده بود؟ پدرم چرا اینقدر بیرحم شده بود؟ مگه نمیدید من چطور توی این عشق میسوزم؟ همه این فکرها و حرفا بغض میشدن و توی گلوم میشستن و پایین میرفتن. این غمها، نگرانیها و ترسها برای منی که تا به حال به مشکلی نخورده بودم خیلی سخت بود. داشت از پادرم می آورد. چند ساعت بعد دوباره مادرم برای نصیحت سراغم اومد. حرفاش بغضم و سنگین تر می کرد و قلبم رو مچاله تر. مادرم چه می دونست که من از ترس این که اهورا فراموشم کنه دارم دق می کنم. چه می دونست که من حاضر بودم برای دقایقی در بین بازوهای درشت و سینه ستبر اهورا در آغوش گرفته بشم و بعدش حتی اگه مثل پروانه ها می سوختم و به هوا می رفتم هم باکیم نبود. مادرم که عاشق نشده بود. این عشق سوزان و هیجان رو تجربه نکرده بود. درسته پدر و مادرم عاشقانه الان همدیگر رو دوست داشتن. اما ازدواجشون سنتی بود و این عشق بعد از ازدواج شکل گرفته بود. مادرم نامه‌های یواشکی که نفس رو به شماره مینداخت رو نخونده بود. اون توی نگاه عسلی اهورا غرق نشده بود. هیچ نمیفهمید که اگر به جای بدگویی از اهورا خنجری به دست میگرفت و به من ضربات متعددی میزد، شاید من کمتر عذاب میکشیدم. هنوز چند دقیقه‌ای از نصیحت‌های پر از پند و اندرز مادرم نگذشته بود که داریوش وارد اتاقمون شد. با دیدن من انگار قاتل دیده بود. به سمتم حمله کرد و 2 بازومو تو دستاش گرفت. فریاد میزد و میگفت: دعا میکردم چشماتو باز کنی تا خودم بکشمت. آبروی ما رو بردی دختره عوضی. پدرم از اتاقش بیرون اومد و داریوش رو از من جدا کرد و برد. نگاه سرشار از سرزنشش، نگاهی که برای اولین بار رنگی از عشق نداشت، تیر خلاصی بود که به من زده شد. بغضا و ترسایی که جمع شده بودن به یک بار سر بلند کردن و راه نفسم رو بستن. درد بی‌امونم توی قفسه سینم میپیچید. احساس میکردم تنها 1 قدم با مرگ فاصله دارم. قلبم انگار برای تپیدن تقلا میکرد. مادرم که متوجه حال خرابم شد خودش رو به من رسوند. صداش توی سرم گنگ میشد و تصویرش از پس پرده سیاه نمایان بود. همه بالای سرم جمع شده بودن. مادرم فریاد میزد: نفس بکش ثریا جان، نفس بکش مادر. نمیشد، نمیتونستم. بغض راه گلومو بسته بود. دهنم مثل ماهی باز و بسته میشد، اما هوایی نمیومد. آب توی صورتم پاشیدن، اما بیفایده بود. اونقدر توی این حالت موندم تا از کمبود اکسیژن از حال رفتم. وقتی چشمامو باز کردم، دکتری که دوست پدرم بود بالای سرم بود. چشمم رو توی اتاق چرخوندم و پدرم روی زمین نشسته بود و 2 دستش رو روی سرش گذاشته بود. شرمنده بودم که به این وضع انداخته بودمش. با دیدن چشمای بازم این دکتر مهربون که از بچگی به دادم میرسید گفت: ثریا جان، خوبی عمو؟ منم عمو پرویز. تار میبینی یا واضح؟ آروم لب باز کردم و گفتم: واضح. گفت: خب راحت نفس میکشی؟ چی شده بود؟ براش حالتام رو توضیح دادم. کمی فکر کرد و گفت:
بار اولت اینجور شدی؟ سرم رو پایین انداختم. مادرم کنار پام نشسته بود و با گریه گفت پرویز خان، شما باهاش حرف بزن. خودش رو درگیر خیال باطل کرده. میترسم آخر سر داریوش این پسره رو بکشه و خودش رو بدبخت کنه. ثریا، به فکر خودت نیستی، به فکر برادرت باش. به فکر آبروی پدرت باش. عمو پرویز با پدر و مادرم خیلی صمیمی بود. رو به مادرم کرد و گفت افسر خانم، خودتون رو اذیت نکنین. گریه هم نکنین. هر کسی مسئول اعمال و رفتار خودشه. اصرار بیش از حد فقط همه چیز رو خرابتر میکنه. ثریا هم خیلی رنگ پریده و ضعیف شده. این حالتی هم که بهش دست داده عصبی بوده. از فشار عصبی اینطور شده. زیاد اصرار نکنید که خدای نکرده اتفاق بدتری نیفته. بعدم آروم اشاره کرد که اتاق رو خالی کنن. پدر و مادرم از اتاق بیرون رفتن. عمو پرویز و من تنها مونده بودیم که آروم گفت تو میدونی که مثل دختر نداشته خودم دوستت دارم. هر وقت جایی میرفتم لیست اول سوغاتی من بودی. بگو ببینم دخترم، چی توی دلت میگذره؟ بغضم شکست و با گریه گفتم دارم میمیرم عمو. انگاری کنج دیوار گیر افتادم و هر کسی میرسه یه ضربه‌ای میزنه و میره. داریوش اهورا رو کتک زده. کاش منو میزد. قلبم پاره پاره شده. من چه گناهی کردم که عاشق شدم؟ اگه خودم رو بکشم راحت میشن؟ عمو پرویز آروم سری تکون داد و گفت ای داد از این عشق. پس تو راستکی عاشق شدی؟ نه دخترم؟ سرم رو تکون دادم. برای عمو از سیر تا پیاز ماجرا رو تعریف کردم. وقتی حرفام تموم شد گفت زندگی سختی میشه، اما حسم میگه این پسر تو رو خوشبخت میکنه، چون این چیزایی که تو تعریف میکنی فقط از یه مرد عاشق بیشه ساخته است و تمام. انگاری بعد از مدتها یکی حرف دلم رو زده بود. برای لحظاتی لبخند به لبم نشست، اما با اخم عمو پر کشید و رفت. عمو خیلی جدی گفت اما ثریا دخترم، اگه این پسر رو انتخاب کردی باید قید خانواده رو بزنی ها. هرچند اینطور که مشخصه مادرت حاضره 100 سال تو رو اینجور توی خونه نگه داره، اما به اهورا نده. وقتی تو بیهوش بودی همه ماجرا رو چند باری که اومدم مادرت برام تعریف کرده بود. اون چیزی که من دیدم امکان نداره به این ازدواج رضایت بده. عمو راست میگفت، اما من چه چاره ای داشتم؟ عمو دوباره شروع به صحبت کرد و گفت سعی کن آروم آروم فراموشش کنی. شاید شد. شاید این آتیش خوابید و تو آروم شدی. اما چطور ممکن بود؟ تنها با گذر اسم اهورا از توی ذهنم قلبم دیوونه‌وار خودش رو به سینه میکوبید. تمام درا به روی من بسته شده بود و من انگیزه از رخت خواب در آمدن رو نداشتم. فقط تنها امیدم به اومدن الهام بود که یه هفته‌ای طول کشید. وقتی دیدمش مثل فنر سر جام نشستم. الهام با دیدن حال بیمارم وحشت کرده بود و گفت چی کار کردی با خودت ثریا؟ لپای توپلت کجا رفت پس؟ رنگت عین میت شده. مادرت میگه به زور 1-2 قاشق غذا میخوری. آره ثریا نکن، میمیری یا. گفتم این حرفا رو ولش کن. بگو ببینم از اهورا چه خبر؟ یکم فکر کرد و گفت اونم مثل تو. چند روز بود میدیدم در مغازه نیست. آخر سر یه سر رفتم مغازه، یه پیرمردی که انگار صاحب مغازه بود اونجا بود و ازش پرسیدم. گفتم آقای جوونی که اینجا کار میکرد کجاست؟ اونم مشکوک نگام کرد و بعدش گفت چی کارش دارم. منم خودم رو نباختم. گفتم قرار بوده برای مادرم یه جور دونه خاص پیدا کنه برای پوست و این حرفا. حالا اصلا نمیدونم همچین چیزی وجود داره یا نه. اما همین جوری یه چیزی گفتم که گفت مریضه، چند روزه نمیاد. یهو چشمم به شاگرد مغازه بغلی افتاد
دیده بودم گاهی با اهورا حرف میزنه. سراغش رو گرفتم. گفت 2 روز بعد از این که کتک خورده بوده توی مغازه حالش بد شده. گفت چون مدام توی خودش بوده و ناراحت بوده و یهو هم وسط مغازه به سرگیجه افتاده، صاحبکارش گفته برو و هر وقت حالت بهتر شد بیا. میگفت اهورا اونقدر پسر کاری و مسئولیت پذیریه که صاحبکارش دلش براش سوخته و گفته کسی رو جاد نمیارم. خودم چند روزی میام تا حالت بهتر بشه و برگردی. پس اونم مثل من بود. داغون و بدحال. به الهام گفتم الهام، یه خواسته ای از تو دارم. میدونم پرروییه و بی‌ادبیه، اما جان ثریا رو ما زمین ننداز. خواهش میکنم. الهام گفت بسم الله. تا الان که خواسته نداشته، کم مونده خودم و خودش و این اهورای بدبخت رو بیچاره کنه و به کشتن بده. وای به حال این که خواسته داشته باشی. بعدم ادامه داد و گفت راستی ثریا، از هفته دیگه پدر و مادرم شیفت شبن، یعنی تا عصر خونه میمونن. بعدش باید چه خاکی به سرمون بریزیم. گفتم حالا تا هفته بعد کلی مونده. ازت میخوام به خونه اهورا سر بزنی و خبر حالش رو برام بیاری. چشماش از حدقه بیرون زده بود و محو نگاهم میکرد و گفت جان الهام ول کن. من برم به اون مادرش چی بگم آخه؟ با دستای لرزون از داخل کیفم دفتری رو در آوردم. با بغض به الهام دادم و گفتم این برام مستانه است. ببر و بگو ثریا داده پسش بدم. بگو ثریا خودش مریض احوال بوده. برا همین داده من بیارم و به مستانه بدم. الهام مثل همیشه روم و زمین ننداخت و به خونه اهورا رفته بود. 2-3 روز بعد دوباره برای دیدنم اومد. مادرم به خیال اینکه به یادتم میاد حساس نمیشد و چیزی نمیگفت. الهام با دیدن من به گریه افتاد و گفت شما 2 دارید با خودتون چی کار میکنید؟ خودتو توی آینه دیدی ثریا؟ تو همون ثریای شاد و شنگول منی؟ بی حال و کلافه گفتم بگو الهام، از اهورا بگو. مثل معتادی بودم که خمار و چشم به راه افیونش بود. الهام گفت چی بگم ثریا؟ اونم مثل تو، شاید بدتر از تو. وقتی رفتم مادرش خونه نبود. مستانه درو باز کرد. بچه وقتی منو دید انگار دنیا رو بهش دادن. دعوتم کرد داخل. دیدم اهورا یه گوشه جمع شده و روی خودش پتو کشیده و خوابیده. مستانه میگفت بابام حالش بده، رفته دکتر گفته قلبش درد میکنه. دلم برای بچه آتیش گرفت. بیدارش کردم. با دیدن من انگار بیچاره روح دیده بود. باورش نمیشد. ازم پرسید چی شده و ثریا چطوره. گفتم اتفاقا ثریا منو فرستاده ببینم شما طورید شده. با آوردن اسمت چشماش پر اشک شد. ازم پرسید که ثریا خوبه. منم گفتم مثل شما تو جا افتاده. نمیدونی ثریا، یکی زد توی پیشونیشو به هم گفت همه اینا تقصیر من احمقه. باید روز اول که حس کردم عاشق ثریا شدم گورم و گم میکردم و میرفتم. نباید ثریا رو قاطی این حرفا میکردم. ثریا رنگ و روش از تو بدتر بود. بهش گفتم مستانه گفته شما حالتون بد شده. آره شاید باور نکنی، اما ثریا دقیقاً همون روزی که من از خونه شما رفتم و مادرت گفت بعد رفتن من حالت بد شده، اهورا هم همون روز اینطور شده بود. اصلا وقتی به من گفت موهای تنم خیس شد. به هم گفت اومده بوده خونه برا استراحت. روز قبلشم که توی مغازه حالش بد شده بوده. اونقدر با خودش فکر کرده بوده که نفسش بند اومده بوده و میخواسته بره توی حیاط که یکم هوا بخوره، اما دیده اصلا نفسش بالا نمیاد و حس کرده قلبش گرفته و افتاده روی زمین. میگفت مادر بیچارهش با همسایه ها اونو به مریض خونه بردن. وقتی بهش گفتم تو هم همون روز اینطور شدی اصلا باورش نمیشد. خود منم باورم نمیشد ثریا. با شنیدن این حرفا از زبون الهام با خودم گفتم آخه وقتی قلب 2 نفر اینقدر به هم وصله
چرا باید به خاطر شرایطی که هیچ کدومشون توی اون دخیل نیستن، مثل انتخاب پدر مادر و وضعیت زندگی، از هم جدا باشن؟ این ظلم نبود؟ توی همین افکار بودم که الهام کاغذی رو یواشکی توی دستم گذاشت و گفت بیا ثریا، اینو بگیر و بعدم بخون. من باید برم. قراره برای نهار برم خونه عمه بزرگم. دیرم میشه. صورتش رو بوسیدم و رفت. نامه رو بو کردم. عطر اهورا رو داشت. توی اون نوشته بود ماه تابان من، ثریای من، خدای من شاهده که از غم دوری تو مثل شمع آب میشوم و میسوزم. هر نفسی که میکشم سینه تنگ منو میسوزونه. پیش خودم عهد کرده بودم که دیگه هیچ نامه‌ای برای تو ننویسم، که به قول پدرت مرد باشم. اما نتوانستم و قولم را شکستم. شاید من مرد نیستم که نتوانستم به قول پدرت مردانه تو را به دست سرنوشتی زیباتر بسپارم. و حالا با چشمهایی که اشک امان دیدنشان نمیده برای تو با دست لرزان و تون نامه می نویسم. عزیز دل زیبای من، ماه تابانم، بی همتای من را ببخش که وارد این برزخت کردم. شاید حق با پدرت باشد و تو بدون من خوشبخت‌تر باشی. من کی هستم که بخواهم این خوشی را از تو دریغ کنم؟ امیدوارم آنقدر غرق در آرامش و خوشبختی شوی که حتی نام حقیر مرا از گوشه ذهنت پاک کنی. مردی که تا همیشه قلبش برای تو میتپد. اهورا. احساس میکردم روح از تنم خارج میشه. دستای لرزونم از حرص نامه را مچاله کردن. الهام که هنوز نرفته بود و دم در اتاق بود برگشت و با حیرت نگام کرد و گفت چی شد ثریا؟ چی نوشته بود؟ چرا همچین شدی؟ از بین دندونای به هم قفل شدم گفتم الهام وقتی اینو نوشت چه حالی داشت؟ الهام گفت وا دیوونه شدی یا؟ گفتم بیا خودت بخون الهام. نامه رو از من قاپید و خوند و گفت ای وای هیچی، پشتش به من بود و اما مشخص بود داره گریه میکنه. به خدا حال اونم مثل تو خیلی خراب بود، شایدم بدتر ثریا. گفتم پس اهورا از روی هوس منو نخواسته بود که حالا خیلی ساده و بیدلیل پسم بزنه. دل کندن از من براش سخت بوده. پدرم چی بهش گفته بود که حاضر شده بود از من ببره؟ الهام یکم فکر کرد و گفت والا تا اونجایی که من دیدم چیز خاصی نگفت. آخه یه دقیقه هم با هم حرف نزدن، مگه اینکه بعدم پیشش رفته باشه. مادرم بی هوا در رو باز کرد. الهام سریع نامه رو بین پاهاش گذاشت. اما نمیدونم مادرم نامه رو دید یا نه، چون نگاه کنجکاوش برخلاف سینی میوه توی دستش چیز دیگه ای رو نشون میداد و گفت چه کار میکردی دخترا؟ الهام با رنگ پریده گفت هیچی خاله جون، خدا رو شکر انگاری ثریا بهتر شده، من دیگه رفع زحمت میکنم. مادرم هیچ اصراری برای پذیرایی از الهام نکرد و الهامم سری رفت. نامه رو هم با خودش برد. مادرم نگاه‌های مشکوکش رو به من دوخت و گفت ثریا این دختره چی میگفت؟ اصلا انگاری اخلاقش عوض شده. چند وقت اینجا نیاد بهتره. اصلا این بار که اومد خودم دست به سرش میکنم. معنی نداره. سر و تهش رو میزنن در خونه ماست. چه خبره آخه؟ با بغض نگاه مادرم کردم که گفت چیه؟ این چه جور نگاه کردنه؟ بیا اصلا منو بخور. اگه از اول گیست رو میکشیدم یا 2 تا توی دهنت میزدم الان عین گرد به من نگاه نمیکردی. بعدم در رو کوبید و رفت. اختر که اصلا با من حرف نمیزد. مادرمم که اینجوری با من تا میکرد و تنها همدم من الهامو ازم گرفته بود. داریوش و میترا که تشنه خونم بودن. پدرمم که انگاری اصلا منو نمیدید. حس کسی رو داشتم که گوشه رینگ گیر افتاده و چند حریف قوی هیکل دورش رو گرفتن و هر کسی مشتی لگدی چیزی حوالش میکنه. داشتم دیوونه میشدم.
خونم رو میخورد. توی اتاق کوچیک مشترک خودم و اختر که حالا اختر با قهر از من دیگه پا داخلش نمیذاش قدم میزدم. تازه به نظرم رسیده بود که چقدر این اتاق کوچیکه. شاید 12 یا 14 متر بود. اما به زندان من تبدیل شده بود. حتی پنجره‌های رو به حیاط پشتیم میله داشتن. انگاری از قبل تدارک دیده بودن که چطور دور من حصار بکشن. حرفام توی سینه سنگینی میکرد و این سنگینی رو درست یه هفته با خودم کشیدم. تا روزی که الهام اومد و مادرم راش نداد. صدای نازکش رو میشنیدم که با التماس میگفت خاله چرا؟ آخه مگه من چه کار کردم؟ من فقط نگران ثریام. خواهش میکنم فقط یه لحظه ببینمش. در اتاقو باز کردم. زندانی بی ملاقات بودم. مادرم که به سمتم اومد دیدم الهام کاغذ و قلمی در آورد. و تا مادرم تهدیدم میکرد بهش بگو دیگه نیاد اینجا. چیزی به سال تحصیلی جدید نمونده. شاید بازم توی مدرسه با هم بودید. توی همون چند ثانیه الهام تون چیزایی نوشت و توی دستش کاغذ و گوله کرد. سرسری جوابی دادم و به سمت در پرواز کردم. الهام رو در آغوشم فشردم و گفتم واقعا دلم برات تنگ شده بود. الهام دستامو فشار داد و کاغذ رو تو دستم گذاشت و گفت الهی فدات بشم منم همینطور. مادرم از ترس اینکه الهام چیزی به من بگه سر خودش رو به من رسوند. الهام که خیالش راحت بود که نامه رو به من داده با لبخند رو به مادرم گفت ممنونم اجازه دادید ببینمش خاله. همینم برا من کافی بود. بعدم خداحافظی کرد و رفت. صدای تپش‌های پر از نگرانی قلبم توی گوشم میپیچید. از هفته پیش اصلا با مادرم حرف نزده بودم و امروز تنها مکالمه ما بود. انگاری مادرمم زرنگ بود. اختر رو توی اتاقم فرستاد تا مراقبم باشه. مادرم خطر یا توطئه رو بو میکشید حتی اگه نمیتونست ثابتش کنه. کاغذ کوچیک و مچاله شده ای رو که الهام به دستم داده بود رو وقتی اختر پشتش به من بود مخفی کردم. اما اونقدر منتظر بیرون رفتنش شدم که خوابم برد. نمیدونم چقدر خوابم برده بود که با صدای فریادهای مادرم وحشت زده از خواب پریدم. وقتی به خودم اومدم متوجه شدم که اون کاغذی که الهام بهم داده بود و هنوز حتی فرصت خوندنش رو پیدا نکرده بودم دست مادرم بود. و اختر هم یه گوشه وایساده بود و ما رو نگاه میکرد. آخ اختر، چرا این کارو با من کردی؟ وسط داد و بیدادای مادرم پدرم وارد شد و توی اتاق اومد. سعی میکرد مادرم رو آروم کنه. اما اصلاً آروم بشو نبود و داد میزد که این پسره بی اصل و نسب چطور خجالت نکشیده و هنوز واسه من پیغام و پسغام میفرسته. وقتی که مادرم اینطور در مورد اهورا گفت اونقدر حالم بد شد که گفتم الهی بمیرم که از دستم خلاص بشید. اینو که گفتم پدرم سمتم اومد تا آرومم کنه که مادرم بلند گفت انشاءالله، ولی بدون بمیریم نمیذارم این پسره سر قبرت بیاد. دست پدرم رو کشید و برد و در رو هم کوبید. اخترم پشت سرشون بیرون رفت. پدرم سرزنشش میکرد و مادرم میگفت الهی بمیره راحت بشم، خون به جگرم کرده، بیا بریم، ولش کن آقا، همین جوری هم پررو هست، شما بدترش نکن. اصلاً اینا از شما اینقدر بار و پر گرفتن، وگرنه من به این بی‌حیا اینقدر رو نداده بودم. چه گرفتاری شده بودم. مادرم میگفت آقا نمیخوام بذارم بره توی اون زندگی کوفتی و بعد که سرش به سنگ خورد برگرده اینجا و به ما بگه که اون عقلش نمیرسیده و بچه بوده، ما چرا جلوشو نگرفتیم. چه گرفتاری شده بودم. میدونستم عشق اهورا برای من سنگ نیست. مطمئن بودم با هم خوشبخت میشیم، حتی اگه رفاه خونه پدریم نبود، حتی اگه سختی نگهداری از مستانه و مادر اهورا به دوش من میافتاد. بازم حاضر بودم صابون همه چیز رو به تنم بمالم. اما قبول کنم
که سرم به این سنگ بخوره. حتی اگه کسی به هم میگفت 1 هفته با اهورا زندگی کن و بعد بمیر قبول میکردم. صدای پدرم رو میشنیدم که میگفت خانم شما باید با این دختر دوست باشی که این سمت خانواده کشیده بشه. این چه رفتاریه آخه؟ اگه منم بودم زندانی میشدم، از همه جا بریده میشدم، والا عاشق دیوار اتاقم میشدم. چه برسه به این دختر که سنشم کمه آخه. با هم بحث میکردن. منم کف اتاق زار میزدم و مثل ماهی بیرون افتاده از تنگ آب نفس میزدم و تقلا میکردم. زیر لب از خدا خواستم کمکم کنه. اگه قرار نیست من و اهورا مال هم باشیم منو سرد کنه. دست خودم نبود. اختیاری به این حس نداشتم. خودش پیش میرفت و من مثال اسبی که چشم‌بند روی صورتش داشت و به زور افسارش کشیده میشد به دنبالش میرفتم. پدرم برای شام صدام کرد. اصرار میکرد و من نمیرفتم. 3 روزی بود که جز آب هیچ چیزی نخورده بودم. نه میل داشتم و نه اصلا دوست داشتم چیزی بخورم. میگفتم ول کن، یا از گشنگی میمیرم یا اینا بالاخره کاری برام میکنن، یا رومی روم یا سنگی زنگ. خودمم خسته شده بودم. توی خوابام میدیدم که بالای سر بستر اهورا رفتم و دستم رو روی پیشونیش گذاشتم و میگم عشقم بلند شو، من اومدم. خون به صورت زردش میدوید و تموم نگرانی‌ها و غمای من پر میکشید. فردای اون روز موقع شام بود که پدرم تازه به خونه برگشت. وقتی فهمید من بازم نهار نخوردم با عصبانیت به مادرم گفت نمیتونستی با زبون خوش 1 لقمه تو دهنش کنی؟